اسم من نگفتی؟ اینم الفیه. منم الفیم. اینم این یه واچی گرفتم. اینم میخوایم آنباکسینگ کنیم. بیا آنباکسینگ. این چیه؟ بیا ببین. این شارژر باتری ما رو GoPro 9 بلکه. خب. آره مال اینه. ما هم داریم بازش میکنیم آنباکسینگ. یاره تازه خب این قیمتش هم بگو چقدر خریدیش؟ 99 دلاره. 99 دلاره. $100. $100 بفور دفنم بود. آره. چند تا شارژ میکنه؟ 2 تا از این باتری ها رو میتونیم بذاریم داخل این آبتین شارژ میشه. آره؟ خب حالا آنباکسینگش کن. آره مال گلپیو این گلپیو اینم عزیزم آبتین بدی مال این آره. من خیلی چشمی داره من بالا شارژر باتری نداره؟ آره گلپیو هایی خوبه چی؟ یه دونه باتری داخلشه با این شارژرشه. خب سرپوسیمش هم با سیم USB با سیم USB آره؟ نه من نپشه نه نپشه. گفتی چی؟ این گلپیوه خب آبتین میخوای امتحانش کنیم که ببینم چجوری کار میکنم؟ اینو گفته؟ نه این بره اینجا نه این اینجا نه این بره سلبش آی باکشی هم فیشا بود این بره یا روشن شد چرا؟ برای خوبه دیگه اینو موقعی اری خراب کرده رنگی شده خرابکاری کرده بودی؟ نشون بده اگه خرابکاری کرده من اینو باکس بیام ما هم با چه واسه گرفتیم برای این اول روشان بکنم تمام تا اینو هیچ باز نداریم بعد الان برام اینو ما جمعه باز کنیم بازش کردیم خب بازش بچه ما هم next time later اگر کار رادوین تمام شد بعدم من میکنم اونو که پای روزه موش حواسس من باز دارم من باز